سلام به همه مخاطبان عزیز و هوشمندم. توی این ویدیوی کوتاه 10 دقیقه‌ای می‌خوایم با بهترین تحلیل ممکن و واقع بینانه وضعیت اقتصاد دنیا و ایران را بررسی کنیم. اقتصاد ایران امروز شبیه یک بمب ساعتی است که هر لحظه امکان انفجار آن وجود دارد. آیا این بمب اقتصادی چند مرحله دارد و از چه اجزایی تشکیل شده است و چگونه می‌توانیم با مدیریت و هوشمندی خود راهی برای رها شدن از خطرات آن و خنثی کردن آن پیدا کنیم؟ تمام این مطالب را می‌توانید در این سفر کوتاه و مفید مطلع شوید و برای تصمیم گیری خود بهره برداری کنید. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید. خب دوستان، مهمترین اقداماتی که ترامپ در دور اول ریاست جمهوری خودش انجام داد در این چند تا صفحه خدمتتون عرض میکنم. مهمترینش شوک به اقتصاد چین بود که در سال 2019 اتفاق افتاد. تعرفه‌های سنگینی که آمریکا روی 250 میلیارد دلار کالای چینی انجام داد باعث کاهش 162 میلیارد دلاری صادرات چین به آمریکا شد که در سال 2019 نسبت به 2018 اتفاق افتاد. رشد اقتصادی، از نظر رشد اقتصادی، رشد GDP چین از 6.9 درصد در سال 2017 به 6% در سال 2019 کاهش پیدا کرد. در مورد جنگ فناوری، محدودیت‌های صادرات به شرکت‌های مانند هواوی ضربه بیشتری زد. یعنی قطعاتی که تولید کنندگان چینی برای گوشی یا حتی موبایل و کامپیوتر نیاز داشتند، محدودیت‌های اجرا شد که باعث شد ضررهای هنگفتی این شرکت‌های فناوری متقبل بشن. اما در مکزیک قرارداد نفتایی وجود داشت که از 1994 بین آمریکا، کانادا و مکزیک توافق شده بود. این قرارداد نفتا در سال 2020 ملغا شد و تغییر کرد. ترامپ معتقد بود بدترین قرارداد آمریکا قرارداد نفتا بوده که نسبت به شرکت‌های صنعتی آمریکا ضررهای بسیاری زده و بدین خاطر قرارداد جدیدی به جای نفتا برقرار شد به نام USMCA در سال 2020 که شرایط سختگیرانه‌تری نسبت به صنعت خودروی مکزیک ایجاد کرد و همچنین صنعت خودروی کانادا که باعث شد 75% تولیدات خودرو در داخل آمریکای شمالی انجام بشه و همچنین در مکزیک صادراتی که قبلا به آمریکا داشت بیش از 5% بود، اما 3.5% صادراتش به طور کامل از بین رفت و کاهش یافت. اما ضرباتی که ترامپ در دوره گذشته به اقتصاد اروپا و کانادا زد چه بود؟ اتحادیه اروپا به ویژه آلمان تعرفه‌های فولاد و آلومینیوم 25% روی فولاد اروپا تعرفه بست که باعث شد 12% صادرات آلمان به آمریکا کاهش پیدا کنه. همچنین صنعت خودرو
تعرفه 20% روی خودروهای اروپایی بازار اروپا را تحت شعاع خود قرار داد در سال 2019 و باعث شد که ضربات جبران ناپذیری صنعت خودرو به ویژه در آلمان متقبل بشه. اما در کانادا تعرفه‌های فولاد، صادرات فولاد کانادا به آمریکا در سال 2018 7% کاهش پیدا کرد. همچنین کشاورزی، ورود محصولات کشاورزی از کانادا به آمریکا کاهش پیدا کرد به خاطر اعمال تعرفه‌های جدید و روی محصولات به خصوص لبنی کانادا آسیب جدی زد. و اما ببینیم که سیاست‌های اقتصادی ترامپ در دور جدید ریاست جمهوری خودش، یعنی در سال 2025، چه تأثیری تاکنون گذاشته و چه تأثیری خواهد گذاشت. یعنی هم وضعیت موجود را بررسی می‌کنیم و هم وضعیت پیش‌بینی آینده. دوستان، همانطوری که در دور اول ریاست جمهوری ترامپ ضربات سنگینی به اقتصاد چین وارد کرد، در دور دوم هم به این رقیب خودش یعنی چین گیر سپیچ داد و تعرفه‌های سنگینی بر واردات جنس‌های چینی به آمریکا وارد کرد. بدین لحاظ 50% صادرات چین به آمریکا طبق داده‌هایی که از سایت پترسون اینستیتوت گرفته شده کاهش پیدا کرده و این خیلی ضربه بزرگی به چین وارد میکنه. دومی که افزایش قیمت کالا بر اجناسی مثل آیفون 30% و لپتاپ 25%. یعنی این اجناس وقتی بخواد از آمریکا به چین وارد بشه 30% و 25% افزایش قیمت پیدا میکنه. حالا چین چه واکنشی نشون داده تا کنون؟ چین کلیه محصولات کشاورزیش را به آمریکا تحریم کرده و کاهش داده. آمریکا تا حدودی کمک کرد به تشدید جنگ، چرا که از یک طرف دوستی که آمریکا با پوتین داشت، یعنی ترامپ با پوتین داشت، یه توافقاتی بینشون صورت گرفت و به این صورت ترامپ تا حدودی اجازه داد تا روسیه تا خارکوف توی طبق نقشه پیشروی کنه و همچنین 90% کمک‌های مالی آمریکا به اوکراین کاهش پیدا کرد. یعنی از 40 میلیارد دلار به 4 میلیارد دلار کاهش پیدا کرد. همچنین ترامپ روی اروپا هم تاثیرگذار بود به دلیل اینکه کاهش کمک‌های نظامی به اوکراین کرده بود. آلمان مجبور شد که بودجه نظامیش را افزایش بده به خاطر اینکه احساس خطر میکرد نسبت به روسیه. همچنین اتفاقاتی که در مکزیک افتاد، طبق بررسی که قبل داشتیم برای بازنگری نفتا یک شروطی را آمریکا قائل شد. یک شرطش این بود که 65% قطعات باید آمریکایی کانادایی باشند. 65% قطعات کارخانجات خودرو در مکزیک. همچنین قیمت خودروها بیشتر از 15% برای خودروسازان ژاپنی اتفاق افتاد. یعنی ژاپن اگر بخواد خودروش را وارد آمریکا کنه بیشتر از 15% تعرفه بهش تعلق میگیره. بحث سوم این بود که افزایش قیمت‌ها در مکزیک موجب شد که بیشتر از 200,000 نفر از کارگران کارخانجات خودروسازی و سایر صنایع وابسته بیکار بشن و این ضرر بسیار بزرگی بود. اثرات دیگری که در سال 2025 احتمالش هست که از این به بعد بیشتر روی پیشبینی‌ها کار کردیم،
یکیش رشد 400% احتمالی بیت کوین هست پس از تصویب قانون ارز دیجیتال. ملاحظه میکنید که هنوز قانون ارز دیجیتال به طور کامل در آمریکا بررسی و تصویب نشده، بنابراین رشدی هم بیت کوین تاکنون نداشته. اما اگر این قانون تصویب بشه مسلماً رشد بیت کوین و سایر ارزهای دیجیتال اتفاق خواهد افتاد. صرافی هایی که در سایر کشورها فعالیت زیادی دارند مثل صرافی بایننس احتمال مهاجرت به آمریکا وجود داره و با این مهاجرت مسلماً کلی سرمایه به آمریکا منتقل میشه و از این نظر خیلی به نفع آمریکا میشه و ضرر کی میکنه؟ اون کشوری که اون شرکت ها در اون وجود داشتن. سومین بند این است که اقتصاددانان هشدار میدن که اگر هم ارزهای دیجیتال افزایش قیمت ناگهانی پیدا کنه احتمال حباب هست و این حباب احتمال ترکیدنش وجود داره و کسانی که در قیمتهای بالا خرید میکنن ممکنه که ضررهای زیادی را متحمل بشوند. حال ببینیم که در صورت انفجار بمب اقتصادی ترامپ چه کشورهایی بیشتر ضربه می‌بینند؟ مهمترین کشور چین بود که تعرفه‌های گسترده ترامپ باعث شده بود که ضرر زیادی تاکنون هم ببینه. ترامپ وعده داده که تعرفه‌های جدید و بیشتری روی 60% کالاهای چینی اعمال کنه، یعنی تا 60% تعرفه روی بعضی از کالاهای چینی اعمال کنه. و جنگ اقتصادی و فناوری که بین شرکت‌هایی مثل تیک تاک، هواوی و BYD وجود داره، باز هم این جنگ ممکنه چین را متضرر کنه. همچنین تأثیر شگرفی بر صادرات چین داره. چین حدود 16% از صادرات خود را به آمریکا میفرسته همین الان. کاهش این حجم میتونه رشد اقتصادی چین را زیر 4% نگه بداره، در صورتی که چین ادعا داشت که تا سال 2030 بخواد رشد اقتصادیش را تا 8% افزایش بده و این ضرر چین هست. دوم مکزیک همطور که عرض کردم بازنگری در قرارداد نفتا و بستن قرارداد جدید به نام USMCA که ممکن است شرایط تجاری سختگیرانه‌تری را علیه مکزیک انجام بده، به ویژه در بخش‌های خودرو و تولید. در بخش مهاجرت و مرزها سیاست‌های ترامپ همونطور که می‌دونید دور اول هم خیلی سختگیرانه بود و باعث شد که مرزها به شدت محافظت بشه تا نتونن مهاجرین مکزیک به آمریکا مهاجرت کنند و هزینه‌های مکزیک را در این صورت افزایش میده. در ادامه اتحادیه اروپا نیز به ویژه آلمان و فرانسه ضررهای هنگفتی خواهند خورد به خاطر تعرفه‌های خودرو. احتمال افزایش تعرفه‌های خودروی آلمانی، مرسدس بنز و BMW و خودروهای فرانسوی مثل رنو احتمال شکستگی حتی وجود داره، چون تعداد زیادی خودرو به آمریکا صادرات دارند. رقابت صنعتی که اروپا داره در صنایع فولاد و انرژی تحت فشار زیادی قرار میگیره. در مورد کشورهای ویتنام و هند، این کشورها برای جلوگیری از دور زدن تعرفه‌ها ممکنه اقداماتی انجام بدن که از محصولات چین استفاده کنند، یعنی چین بیاد محصولاتش را به کشورهای ویتنام و هند صادر بکنه و این کشورها دور بزنند و محصولات خودشون را به آمریکا صادر کنند. اما ممکنه که در مقابل اون ترامپ تعرفه‌های مشابهی را برای کشورهای ویتنام و هند ببنده که از این نظر برای آنها خطرناک خواهد بود. اما ضررهایی که خود آمریکا می‌بینه از این
اقداماتی که ترامپ میخواد انجام بده و انجام داده هزینه‌های پنهانی هست که در آمریکا وجود داره. خانه‌ها خود آمریکا هم احتمال ضررش وجود داره، چرا که با توجه به این که میخواد کلیه محصولات بیشتر آمریکا فروش بره و حتی توی آمریکا ساخته بشه، بدین صورت کمبود نیرو ایجاد میشه. در بخش کشاورزی 35% کمبود نیرو احساس خواهد شد و در بخش ساختمان 25%. همچنین قیمت مواد غذایی در آمریکا افزایش پیدا میکنه. وقتی که نیرو نباشه و کمتر تولید بشه و به اندازه نیازی که داخل آمریکا هست به آمریکا صادر نشه و وجود نداشته باشه، مطمئناً قیمت مواد غذایی افزایش خواهد یافت. برای مثال 40% ممکنه که قیمت گوجه و آووکادو افزایش پیدا کنه. اما اقتصاد جهانی به طور کلی تحت ریاست جمهوری این آقا چه خواهد شد؟ چین و ایران بزرگترین بازندگان این سیاست‌های آقای ترامپ میشن. آمریکا در کوتاه مدت رشد میکنه صنعتش، اما ممکنه که تورم بلند مدتی داشته باشه و از این نظر یه ریسکی هست برای سرمایه‌داران آمریکا. اما توصیه به سرمایه‌گذارانی که حالا در ایران وجود دارند یا چین این بوده که بیشتر تمرکز کنن بر طلا و ارز دیجیتال، چون که ممکنه که دلار آمریکا تحت شعاع این سیاست‌ها ارزش نسبی پیدا کنه. بند چهارم این که تجارت جهانی کاهش پیدا میکنه، یعنی جنگ تجاری میتونه که رشد اقتصاد جهانی را حتی 0.5% تا 1% کاهش بده. تغییرات ژئوپلیتیکی که بر جهان در حال رخ دادن هست، مثل تغییر مالکیت که همین الان ترامپ ادعا میکنه که کانادا یکی از ایالت‌های آمریکاست و تا حدودی این اتفاق افتاده و این تغییرات ژئوپلیتیک تأثیرات مختلفی بر سایر کشورها خواهد گذاشت. همچنین فشاری که کشورهای بزرگ روی کشورهای نفتخیز خاورمیانه وارد خواهند کرد، مثل سوریه، مثل عراق، و این کشورها تحت فشار آمریکا احتمالاً قیمت نفت را کاهش خواهند داد و این بر اقتصاد این کشورها تاثیرگذار هست. قبل از این که دوستان ما تحلیل اقتصادی کشور خودمون که اهمیت بیشتری را هم داره شروع کنیم، لطفاً اگر نظراتی راجع به تغییرات اقتصادی در قاره‌های دیگر دارید، مثل استرالیا و خاور دور دارید و یا حتی کشورهای عربی و خاورمیانه دارید، در زیر این ویدیو کامنت بگذارید خواهشاً و نظرات خودتون را بفرمایید، چون ممکنه که در ویدیوهای دیگر از نظرات ارزشمند شما استفاده کنید. لایک ویدیو و سابسکرایب کانال هم از یاد نبرید. متشکرم ازتون.